سلام کوچولوهای نازنین. امروز میخوام یه داستان قشنگ و آموزنده براتون تعریف کنم. داستان ما در مورد یه لاک‌پشت کوچولوی مهربونه که توی یه جنگل سبز و آروم زندگی میکرد. اسمش توتو بود و یه عالمه ماجرای جالب براش پیش اومد. خب آماده این؟ بزن بریم به دنیای قصه ها. توتو و رنگای آسمون. در دل جنگلی سبز و آرام لاک‌پشت کوچولویی به نام توتو زندگی میکرد. توتو خیلی مهربون بود. همیشه به حیوانای دیگه کمک میکرد ولی یه قصه بزرگ توی دلش بود. هر وقت پروانه‌های رنگارنگ رو میدید که سبکبال پرواز میکنن توی دلش میگفت ای کاش منم مثل اونا قشنگ بودم. این لاک قهوه‌ای من فقط سخته و بیرنگ. یه روز که بارون نرمی باریده بود و خورشید از پشت ابر بیرون اومد، رنگین کمونی زیبا توی آسمون ظاهر شد. توتو چشماشو بست و آرزو کرد. رنگین کمان قشنگ، میتونی رنگاتو به هم قرض بدی؟ فقط یه روز. فقط میخوام یه بار زیبا باشم. ناگهان نور رنگین کمان به سمت زمین اومد و صدای آروم گفت توتوی مهربون، رنگامو بهت میدم اما یه قول ازت میخوام. توتو با تعجب گفت چه قولی؟ رنگین کمان گفت قول بده خودتو همون جوری که هستی دوست داشته باشی، حتی وقتی رنگا رفتن. توتو فکر کرد و گفت قول میدم. برای لحظه لاک توتو تبدیل شد به یه دنیای رنگی. قرمز، نارنجی، آبی، سبز. همه حیوونا جمع شدن و گفتن واو توتو، تو عالی شدی، تو فوق‌العاده‌ای. بعد توتو احساس خیلی خاص بودن بهش دست داد و کم کم فهمید همه این توجه به خاطر رنگاست، نه خودش. ولی شب که شد رنگا آروم آروم محو شدن و لاکش دوباره همون رنگ همیشگی شد. توتو جلوی برکه نشست و به خودش روی آب نگاه کرد، اما این بار دیگه آه نکشید. لبخند زد و گفت من همون توتوی مهربونم. رنگام توی قلبمه نه روی لاکم. اگه یه روزی دوباره رنگی بشم خوبه، ولی اگه نشم من قشنگم چون خودمم. فردا صبح توتو از خواب بیدار شد، دید یه عالمه بچه لاک‌پشت دورشن. یکیشون گفت توتو بهمون یاد میدی چطور مهربون باشیم مثل تو؟ توتو لبخند زد و اینطوری بود که فهمید زیبایی واقعی تو دل و رفتار ماست نه ظاهرمون، چون هیچ چیزی قشنگتر از یه قلب مهربون نیست. خب دوستای گلم، داستانمون تموم شد و اگه از این داستان لذت بردین لطفاً لایک کنید، کانالم سابسکرایب کنید و برای دوستانتونم بفرستید تا اونا هم با قصه های قشنگمون آشنا بشن. مرسی که با من بودین بچه ها. تا داستان بعدی، خداحافظ فرشته‌های کوچولو.